توماس پین، روشنفکر، دانشور، انقلابی و ایدئالگرای انگلیسی و از پدران بنیانگذار ایالات متحده آمریکا بود که در سال 1737 به دنیا آمد و در سال 1809 چشم از جهان بست. او جامعه را نمایش ایدئالهای انسان و حکومت را یک شرط ضروری می‌دانست. او به عنوان یک رساله نویس رادیکال با نوشته‌های قدرتمند خود به کمک انقلاب آمریکا آمد. مهمترین رساله‌های وی عبارتند از عقل سلیم که رساله‌ای است آتش افروز در حمایت از استقلال آمریکا از پادشاهی بریتانیا و رساله بحران آمریکایی که مجموعه کتابچه‌هایی در دفاع از انقلاب آمریکا است. هر سیستم دینی که چیزی در آن باشد که ذهن کودک را شوکه کند، نمی‌تواند درست باشد. ما این قدرت را داریم که جهان را از نو آغاز کنیم. انسان واقعی در مشکلات لبخند می‌زند، از پریشانی نیرو می‌گیرد و با تفکر شجاع می‌شود. چیزی که کتاب مقدس توصیف می‌کند، یک خدای عادل و خوب نیست، بلکه یک شیطان است تحت نام خدا. هرچه درگیری سخت‌تر باشد، پیروزی شکوهمندتر است. اعتدال در خلق و خوری همیشه یک فضیلت است، اما اعتدال در اصول همیشه یک رذیله است. شهرت چیزی است که مردان و زنان در مورد ما فکر می‌کنند. شخصیت چیزی است که خدا و فرشتگان از ما می‌دانند. وقتی برای آیندگان برنامه‌ریزی می‌کنیم، باید به خاطر داشته باشیم که فضیلت ارثی نیست. ارتشی از اصول می‌تواند در جایی نفوذ کند که ارتشی از سربازان نتواند. از بین همه ظلم‌هایی که بر انسان‌ها تأثیر می‌گذارد، ظلم دین از همه بدتر است. آنچه را که خیلی ارزان به دست می‌آوریم، خیلی محترم نمی‌دانیم، این عزت است که به هر چیزی ارزش می‌دهد. کسانی که انتظار دارند از موهبت آزادی بهره ببرند، باید مانند مردان، خستگی ناشی از حمایت از آزادی را تحمل کنند. قوی‌ترین سلاح در برابر هر نوع خطا، عقل است. ایمان به خدای ظالم انسان ظالم را می‌سازد. ما فقط می‌توانیم از آنچه هست استدلال کنیم. ما می‌توانیم بر روی واقعیت‌ها استدلال کنیم، اما نه بر روی احتمالات. عقل از خود اطاعت می‌کند و جهل تسلیم هر آنچه به آن دیکته می‌شود. ذهن من معبد من است. آزار و شکنجه ویژگی اصلی هیچ دینی نیست، اما همیشه ویژگی اصلی همه دین‌هایی است که توسط قانون ایجاد شده‌اند. مجادله با انسانی که استفاده و قدرت عقل را کنار گذاشته است و فلسفه او تحقیر انسانیت است، مانند تجویز دارو برای مردگان یا تلاش برای تغییر دین یک کافر با کتاب مقدس است. اساس هر علمی سیستمی از اصول است که ثابت و غیرقابل تغییر است، مانند اصولی که جهان به وسیله آنها تنظیم و اداره می شود. انسان نمی تواند اصول بسازد، او فقط می تواند آنها را کشف کند. برای خوشبختی انسان لازم است که از نظر ذهنی به خود وفادار باشد. کفر در ایمان داشتن یا نداشتن نیست، بلکه کفر عبارت است از اظهار اعتقاد به چیزی که او باور ندارد.
من به برابری انسانها اعتقاد دارم و من معتقدم که واجبات دینی عبارتند از اجرای عدالت، دوست داشتن بخشش و تلاش برای شاد کردن هم نوعان. وقتی انسانها از امتیاز تفکر دست می‌کشند، آخرین سایه آزادی از افق خارج می‌شود. دنیا کشور من است. همه مردم برادران من هستند و نیکوکاری دین من است. اگر مشکلی وجود دارد، بگذارید در روزگار من باشد تا فرزندم آرامش داشته باشد. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.